سلام، من مملو هستم و ما اینجا سوالهای درستی از خودمون میپرسیم. امروز قراره با هم بررسی کنیم که قهوه با کیفیت و خوب بالاخره یعنی چی؟ من از وقتی که با قهوه آشنا شدم، علل خصوص به عنوان مشتری، یه چیزی توجهمو خیلی جلب کرد. هر جایی که رفتم، قهوه خوردم و تجربه‌های متفاوتی داشتم، همه تو یه چیز مشترک بودن. همه مجموعه ها ادعای ارائه قهوه با کیفیت داشت. نکته جالب اینجا بود که گول زدنی در کار نبود. یعنی در حال گول زدن من یا خودشون نبودن. قلباً و واقعاً به این موضوع ایمان داشتن. ما امروز می‌خوایم با هم به این جواب برسیم که تراز قهوه با کیفیت چیه. برای اینکه ما هم دچار سردرگمی نشیم، این موضوع رو از دو تا دنیای مختلف پیش میبریم. دید متخصص و دید عوام. در ابتدا بیایم فرض کنیم که یک کیو گریدر یا متخصص قصد داره تا یه فنجان قهوه بخوره. متخصص قهوه یه عادت داره، مثل استاد موسیقی که موقع شنیدن یه قطعه علاوه بر لذت بردن به یه سری جزئیات مثل هارمونی، نوت‌ها و سازها دقت میکنه، متخصص هم لیوان پیش روش رو تو چند تا لایه بررسی میکنه. مورد اول، تمیزی و شفافیت نوشیدنی یا اصطلاحاً کلینکاپ. این یعنی متخصص در حین نوشیدن از خودش این سوال رو میپرسه که آیا طعم اضافی و بدی تو لیوان من وجود داره یا نه. قهوه نباید طعم‌هایی مثل دارو، کپک، خاک یا دود داشته باشه. این بارزه ها حتما بدن. دلیل بد بودنش آخر ویدیو بهتون میگم. پس قهوه باید طعم شفاف و تمیزی داشته باشه. مورد دوم، تعادل یا بالانس. اینجا شخص متخصص تمام قسمت‌های یک نوشیدنی رو در یک آن در کنار هم متصور میشه. اسیدیته، شیرینی، وزن زبانی، تلخی دلچسب و سایر اتفاقات در لیوان باید در کنار هم در یک تعادل کامل باشن. هیچ کدوم از این المان‌ها نباید خیلی زیاد یا خیلی کم باشن. یه نکته، این قسمت خیلی به تجربه زیستی فرد بستگی داره و تک تک لحظه‌های زندگی چشاییش تو تصمیم گیری نهاییش میتونه تاثیرگذار باشه. یعنی تمام تجربیات چشایی فرد از روز اول زندگی تا به همین الان در اون تصمیم گیری تاثیرگذاره. ولی چیزی که مهمه اینه که یک متخصص توانایی تصمیم گیری بدون تعصب رو داره و میتونه ذهنش رو از بند تجربیاتش آزاد نگه داره. مورد سوم، پیچیدگی یا کامپلکسیتی. اینجا فرد به این دقت میکنه که چند طعم و چند بوی مختلف رو همزمان داره میچشه و استشمام میکنه. هر چقدر که در قهوه این تجربه در یک دنیای واحد بیشتر و با کیفیت تر باشه، اون لیوان داره لذت بیشتری رو ارائه میده. اینجا یه نکته کوچیک وجود داره. اونم اینه که برای متخصص تفاوت آنچنانی نداره که از کدوم جنس با کیفیت طعم رو بخواد در لیوان تجربه کنه. میخواد گلی باشه، مرکباتی باشه، آجیلی باشه یا هر طعم با کیفیت دیگه‌ای. متخصص از دریافتش لذت خواهد برد اگر به صورت درستی از قهوه ارائه بشه. چندین مورد قابل بررسی دیگه هم وجود داره، مثل فینیش یا طعم نهایی، مثل بادی یا وزن زبانی و. اگر تمام این المان‌ها در کنار هم نقششون رو درست بازی کنن، متخصص اون قهوه رو با کیفیت اطلاق میکنه. پس ما تا اینجا متوجه شدیم که ذهن متخصص چه مسیر طولانی رو طی میکنه تا بخواد یک قهوه رو ارزیابی کنه. حالا وقتشه بریم سراغ دید دوم، یعنی دید عوام، و ببینیم عوام موقع میل کردن یک لیوان قهوه چه مسیر فکری رو دنبال میکنن. یک فرد عادی وقتی میخواد قهوه میل کنه، به چند چیز به صورت ناخودآگاه فکر میکنه. مورد اول، ظاهر. اینجا شخص به چیزایی مثل پکیج سرو، تمیزی بصری و تمام اتفاقاتی که در ظاهر نمایان میشن نگاه میکنه. اولین نگاه مهمترین اتفاق. مورد دوم، بوی نوشیدنی. هر چقدر هم که یه فرد عادی در زمینه قهوه اطلاعات تخصصی نداشته باشه، ولی تشخیص بوی زننده و بد رو راحت انجام میده، حتی اگر نتونه درست و دقیق توصیفش کنه. مورد سوم، سیپ یا قلپ اول. تو این مرحله فرد بخش زیادی از نتیجه گیریش رو انجام میده و به هیچ عنوان از خودآگاهش استفاده نمیکنه، بلکه بخش زیادی از ناخودآگاهش درگیر قضاوت. اگرم بخواد از خودآگاهش استفاده کنه، بسیار بسیار محدود و شخصی سازی شده استفاده میکنه. تو این مرحله مهم نیست که قهوه عربیکای گرون قیمت باشه یا روبوستای ارزون قیمت. تنها چیزی که اینجا اهمیت داره تجربه زیستی و چشایی اون فرد عادیه. و اینجا یه پرانتز باز میکنم، لطفاً به سلیقه شخصی افراد احترام بذارید. مورد چهارم و مهمترین مورد، حس ارزیابی و ارزشمندی کلی، که آیا تمام این تجربه به هزینه‌ای که براش شد میارزید یا نه. و البته اینجا هم یه سری المان فرعی وجود داره که فرد عادی موقع میل کردن قهوه یا حتی بعدش بهش میپردازه، مثل تأثیر قهوه بعد از میل کردن و ثبات در تکرار نوشیدنی.
خب ما با هم این دوتا دنیا رو بررسی کردیم. الان وقت اینه بریم ببینیم نظر سازمان جهانی قهوه در مورد کیفیت چیه تا بتونیم با کنار هم قرار دادن این سه تا اتفاق به سوال نهاییمون پاسخ بدیم. از سال 2003 این سازمان یه فرم طراحی کرد که طی یه پروتکل هر قهوه میتونست از 100 نمره امتیاز کسب کنه. به صورت عرف اگر نمره قهوه ما بالای 80 بود این قهوه قابلیت بررسی داشت و حائز اهمیت بود. ولی این فرم یه مشکلی داشت. این فرم شامل حال یک سری دونه ها و کیفیت های خاص می شد و خیلی از قهوه های موجود در بازار رو پوشش نمیداد و این موضوع باعث ایجاد یک شکاف بسیار بزرگ بین جامعه قهوه شد. از سال 2019 سازمان جهانی قهوه رسما تحقیقات روی یک فرم ارزیابی جدید رو شروع کرد و بالاخره در سال 2024 این فرم رونمایی شد. تو این فرم جدید با تمام تغییرات نسبت به قبل یک تغییر اساسی و انقلابی وجود داره. اونجایی که فنجون نوشیده میشه و نه اونجایی که دونه رشد کرده تعیین کننده کیفیت قهوه است. مواردی مثل تجربه حسی طعمی رایج منطقه، فرهنگ مصرف و حتی موقعیت اجتماعی نوشیدن قهوه در این تصمیم‌گیری تاثیرگذارن. مثلا قهوه تو ژاپن یعنی ظرافت و دقت، تو ایتالیا یعنی ریسترتوی سریع صبح، تو تهران یعنی سرعت بالا، توی گیلان مردمش به شوری عادت دارن، میتونه قهوه یه مقدار نمکی تر باشه. در نتیجه قهوه تخصصی دیگه مفهوم ثابت جهانی نیست، بلکه با توجه به موقعیت جغرافیایی بررسی میشه. فقط یه نکته خیلی ظریفی وجود داره. یادتونه اول ویدیو گفتم در مورد طعم‌های بد آخر ویدیو توضیح میدم؟ ببینید خوب بودن در قهوه نسبیه ولی بد بودن قطعیه. علت نسبی بودن خوبی که مشخص شد، اما بد بودن قهوه چون برمیگرده به نقص‌های فنی، فرآوری و بهداشتی قطعی. مثلا طعم دارویی نشأت گرفته از دونه‌های معیوب، آلودگی یا برخورد با مواد نامناسبه که طبیعتاً برای سلامتی مضر، یا مثلا طعم کپک یا پنیر توی قهوه میتونه نشان دهنده انبارداری نامناسب و رطوبت بیش از حد دونه سبز باشه که این هم میتونه به سلامتی انسان ضرر برسونه. پس دوباره مرور می‌کنیم. خوب بودن تو قهوه نسبیه ولی بد بودن قطعیه. حالا وقتشه بریم سراغ جواب نهایی. احتمالاً اکثر ماها تو این سالها مسیر اشتباهی رو برای پیدا کردن این جواب رفته بودیم. ما به جای اینکه برای یک سری اعداد و ارقام، تلخی و ترشی، کم بودنها و زیاد بودنها بجنگیم، باید دنبال ایجاد بهترین تجربه ممکن برای مردمی که با ما زندگی میکنن میبودیم. پس در نهایت برای پاسخ به این سوال که قهوه با کیفیت چیه، این جواب رو میدم. قهوه با کیفیت قهوه‌ای هست که نقص‌های عینی رو نداشته و مردم اون منطقه از نوشیدنش لذت ببرن. اینم از جواب امروزمون. نوشیدن آب، لایک، سابسکرایب و زنگوله فراموشتون نشه. همیشه با مملو همراه باشید.